در همین حال دولت بایدن بار دیگه برای غلام حسین اسماعیلی رئیس دفتر رئیس جمهور ایران ویزا صادر کرد تا در جمع هیئت همراه ابراهیم رئیسی به نیویورک سفر کنه. پارسال هم صدور ویزا برای غلام حسین اسماعیلی و سفرش به نیویورک به همراه ابراهیم رئیسی با واکنش‌های شدیدی روبرو شد. غلام حسین اسماعیلی سابقه کاری بدنامی به عنوان رئیس سازمان زندان‌ها و سخنگویی برای قوه قضاییه جمهوری اسلامی داشته و به دلیل همدستی در بازداشت گسترده معترضان سیاسی و سرپوش گذاشتن بر تخلفات انجام شده در سیستم زندان‌ها از سوی آمریکا تحریم شده. امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی ایران از دیترویت با ما همراه میشه. آقای معماریان، باز هم برای آقای اسماعیلی ویزا صادر شده، کسی که تحت تحریم هاست و بعد از یک سال سرکوب گسترده، بخشی رو منتقدین هم درک میکنن که ناگزیر ایالات متحده برای صدور ویزا برای کسی مثل رئیس جمهور ایران، ولی آقای اسماعیلی چطور؟ به هر حال ترتیبات مربوط به صدور ویزا برای هیئت‌های نمایندگی توسط سازمان ملل انجام میشه و دخالت ایالات متحده یا وزارت امور خارجه آمریکا در اینکه چه کسی ویزا بگیره چه کسی ویزا نگیره محدود است. در طی سال‌های گذشته هم، در دهه‌های گذشته هم ما دیدیم که افرادی که تحریم بودن یا افراد بدنامی که در بین هیئت‌های نمایندگی بودن در واقع تونستن که در اجلاس مجمع عمومی شرکت بکنن و این برمیگرده به اون اقتدار و اون حوزه در حال اختیاراتی که سازمان ملل داره و ایالات متحده سعی میکنه که در حوزه دعوت ها و دادن ویزا و ندادن ویزا چاره ایجاد نکنه. چون در سه سال گذشته مسئله مطرح شد در افراد دیگه هم و این بحث های حقوقی رو در خصوص اینکه آیا اساسا این ایالات متحده میزبان مناسبی برای سازمان ملل هست یا نه ایجاد کرده. برای من از این جهت باید دید که ترتیباتش چجوری هست، آیا در موارد قانونی که وجود داره به چنین بندی هست که کسی تحریم شده باشه توسط ایالات متحده نمیتونه وارد خاک آمریکا بشه در اجلاس مجمع عمومی شرکت بکنه. ولی به نظر من مسئله اصلی که اینجا وجود داره این هستش که ابراهیم رئیسی در نیویورک چه با اسماعیلی باشه چه با اسماعیل نباشه بهش خوش آمد نمیگن. یعنی ابراهیم رئیسی در حالی پاشو گذاشت در نیویورک که ما همزمان بودیم با سالگرد کشته شدن مهسا امینی، روزهاست که رسانه‌های جهانی، رسانه‌های آمریکا، تلویزیون‌های آمریکا در خصوص سالگرد مرگ مهسا امینی، کشته شدنش دارن خبر رو گزارش تهیه میکنن و این مسئله رو برجسته میکنن که در یک سال گذشته جمهوری اسلامی یک شرط عادی نداشته. جمهوری اسلامی با سرکوب فزاینده سعی کرده که مردم رو خاموش نگه داره و این چهره این فضایی هستش که ابراهیم رئیسی در واقع پاشو در اون شرایط به نیویورک میذاره و بنابراین از این جهت به نظر من ما شاهد این هستیم که ابراهیم رئیسی با یک فضای غیر دوستانه و در یک جور خصمانه از توی جامعه مدنی جهانی، جامعه مدنی آمریکا، رسانه‌های آمریکا و ایرانیان خارج از کشور مواجه هست و از به نظر من تا خیلی مشابهش کم هستش محمود احمدی نژادی که هست که بر نزدیک است به ابراهیم رئیسی. ولی خب ابراهیم رئیسی به خاطر خودش هم یکی از افرادی هستش که نقش داشته در جنایت سال 68 که از افرادی هستش که به هر حال رئیس جمهور جمهوری اسلامی بوده که وقتی که 500 نفر در طی سال گذشته کشته شدن. از این جهت هم توسط مردم ایرانی خارج از کشور هم توسط رسانه ها به هر حال با یک نگاه متفاوتی دنبال میشه و از این جهت به نظر من سفرش رو خیلی تحت تاثیر قرار داده. برای افرادی هم که همراه ایشون هستن قطعا سفر دشواری خواهد بود که این همه نفرت رو ببینن، این همه نخواستن رو ببینن و ببینن که در یک فضای آزاد که مردم میتونن نظرشون رو مطرح کنن چه جوری دیده میشن، چه جوری به اعمال و رفتارشون نگاه دیده میشه، یعنی باشون برخورد میشه و از این جهت به نظر من خوب هستش که یه خوری فضای آزادی رو بچشن که مردم به هر حال مردم داخل کشور نمیتونن حداقل نظرشون رو نسبت به این مسئولین به همین ترتیبی که ما اینجا بیان میکنیم بیان بکنن. آقای معماریان، اما چیزی که رسانه‌های حکومتی، صدا و سیمای جمهوری اسلامی، خبرگزاری‌های وابسته به حکومت به تصویر میکشن با چیزی که اینجا دیده میشه تصویر کاملا متفاوته. تصویر یک مرد مقتدری که به نیویورک سفر کرده رو به نمایش میگذارن که داره در مورد مواضع جمهوری اسلامی در حقیقت از اون مواضع دفاع میکنه. چقدر اون تصویر رو میشه منطبق با واقعیت دونست؟ چطور دارن در حقیقت حقیقت رو به نوع دیگری به تصویر میکشن؟
ببینید، رسانه‌های حکومتی، خود رئیسی و تیم همراهش در یک دنیای موازی زندگی می‌کنند. این دنیای موازی ربطی به منافع ملی مردم، منافع ملی ایران نداره، ربطی به مردم ایران نداره، ربطی به رشد و پیشرفت و آبادانی و توسعه نداره. معمولاً کشورهای مختلف در طی یک سال تلاش می‌کنند از طریق درگیر شدن در همکاری‌های منطقه‌ای تلاش برای حل مشکلات جهانی، مشکلات منطقه‌ای، تعمیق روابط و دوستی‌ها، اینها تلاش می‌کنن که یک بنیانی رو بنا بنهن که وقتی میان در مجمع عمومی بتونن که از فرصت‌هایی که ایجاد میشه استفاده کنن، که به هر حال بتونن که میوه‌شو بچینن و به هر حال بتونن از منافعی که وجود داره در این نشست‌ها استفاده کنن. برای جمهوری اسلامی اتفاقا برخلاف این مسئله هستش. در طول یک سال سرکوب می‌کنن، مردم خودشون رو می‌کشن، آزادی بیان رو محدود می‌کنن در کشورهای در منطقه خودشون، خودشون یک منبع ناآرامی و تهدید محسوب میشن از نظر جهانی. برنامه هسته‌ای ایران یک موضوعی هستش که مخل امنیت جهانی است. با تمام این شرایط و رسانه‌های جهان وقتی که جمهوری اسلامی رو پوشش میدن یا شرایط داخل ایران پوشش میدن، همش در خصوص سرکوب و نقض آزادی بیان و نبودن اینترنت و نبود آزادی زنان و نمیدونم این جور چیزا هستش. بنابراین ابراهیم رئیسی در چنین شرایطی و با این تصویر وارد ایالات متحده میشه و این تصویر شاید بگم که در میان کشورهای رهبران کشورهای جهان، ابراهیم رئیسی که از محدود کشورهایی هستش که با چنین به هر حال تصویر سیاهی وارد خاک آمریکا میشه. و ببینید شما در زمانی که اینا، من سالها در سازمان ملل پوشش دادم این حضور، یعنی اجلاس مجمع عمومی رو، هیئت جمهوری اسلامی از مجموعه از کم معدود کیت‌های نمایندگی هستش که وقتی که از هتلشون میان بعد بدون برن به سمت سازمان ملل، وقتی تو سازمان ملل کارش تموم میشه بودن برن تو هتلشون و یک حالت انزوا و هراس دارن از اینکه با افراد در خیابونا مواجه بشن. شما میبینید که بعضی موقع نخست وزیرا، نمیدونم وزرای امور خارجه، خیلی تعدد راحتی دارن، شب میرن در نیویورک، میرن رستوران غذا میخورن، براشون کلی برنامه تدارک میشه. ولی هیئت جمهوری، هیئت نمایندگی جمهوری اسلامی واقعا در یک انزوای کامل میاد و این دوره که اساسا به نظر من با دوره دیگه هم خیلی فرق داره و این انزوا در واقع بیشتر هم تشدید شده. بنابراین اون چیزی که اونا میگن با واقعیت تفاوت داره، یعنی هراس و نگرانی و ترسی که در صورت مقامات جمهوری اسلام هست ببینین. و این یه قسمتش هم این هستش که به هر حال نحوه برخورد کشورهای دیگه باشون تأخیرآمیز هست. وقتی که در تقاضای ملاقات میکنن بهشون ملاقات داده نمیشه، براشون تأخیرآمیز هست. وقتی که نمیتونن از دل این اجلاس به این مهمی با حضور همه این سازمانهای بین‌المللی مهم، با همه این رهبران مهم بتونن که یک به هر حال دستاوردی داشته باشن، این براشون به هر حال میفهمن، این متوجه میشن که فرقشون مثلا با امارات چی هست، فرقشون مثلا با کشورهای هم ترکیه چی هست، فرقشون با کشورهای دیگه‌ای که در رده ایران هستن چی هست. و از این جهت به نظر من هم تحقیرآمیز، هم اصلا ناراحت کننده است. و اون تصویری که نشون میدن واقعا نه این دنیا رو میشناسن، نه سازمان ملل رو میشناسن، نه متوجه هستن که حضور در این چنین اجلاسی چه مقدماتی میخواد، چه لوازمی میخواد. و در مجموع فقط میتونن که یه مقداری پروپاگاندا داشته باشن، تبلیغات بکنن، الکی دل خودشون رو خوش بکنن به قول معروف، و دستاوردی هم برای مردم ایران نداره. و خیلی هم حیف هست به خاطر اینکه این اجلاس از اون اجلاس مهمی هست و کشورها ازش سعی میکنن به نحو احسن استفاده کنن برای اینکه پایه‌های روابط بهتری رو بذارن. در حال رهبران میتونن هم رو در رو صحبت بکنن، پیمان‌های جدیدی رو در حال بنیانگذاری بکنن و ترتیبات جدید رو براش برنامه‌ریزی بکنن که مردم خودشون ازش منتفع بشن. ابراهیم رئیسی و دیگر رئیس جمهور ایران واقعا از این مسئله محروم هستن. سپاسگزارم. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ما.